این آموزش ها رو به شما یاد بگیم. من چی گذاشت ببخشید کار داشتم وقت نداشتم. الان میریم خود چون گفته کمک درست کنیم به حد اول میریم با یک طرف به هدیه بس میکنیم، بعدا به یک گرگم بس میکنیم، بعدا میشینیم به هدیه استفاده کنیم و به هدیه بس. اینه بس آموزش اول. خب بچه یکیشون گفت ماد تفنگ از این برنامه داره اون استفاده میکنیم، بریم اینجا بنویسید ماد گان و بعدا خودم تفنگ مادون میخواید بنویسید که من اونجا کار نمیام. بعد یکی گفته ماد سرک اونم میریم اینجا میریم ماد دیگه من نرفتم دیگه ماد سرک چیزم برید اینجا خودشون از اون برنامه استفاده کنید بنویسید نه اومد به من رفتی نداره. خب یکی گفته چند سالمه دوتاتون، بعضیتون گفته دوتاتون، نفر گفته چند سالته، اونم به شما خودتون در کامنت ها ببینید چند سالمه. کسی که اون درست گفته برای در کامنت ها می نویسم تا درست گفتی. خب برای آموزش بعدی بدرود.